به نظر شما ممکنه ما آموزش تربیت جنسی کودکان رو ببینیم بعد عین پدر مادرمون که در این زمینه اطلاعاتی نداشتن با بچه هامون رفتار کنیم؟ میشه ما امروز نتیجه تحقیقات رو بدونیم که بچه های زیر 2 سال نباید تلویزیون ببینن و نسبت به این اطلاعات بی اهمیت باشیم، توجه نکنیم و ساعتها بچه‌مون رو جلوی تلویزیون بذاریم؟ معمولا نمیشه، چون من دارم از روش تربیتی آگاهانه صحبت میکنم. یعنی پدر مادر امروز آگاهی داره، اطلاعات داره و داره آگاهانه فرزند پروری میکنه که این کار سختیه، کار آسونی نیست. داره برای این تلاش میکنه، انرژی و وقت میذاره. من تو این ویدیو میخوام در مورد 2 موضوع صحبت بکنم. یکی تفاوت تربیت آگاهانه و ناآگاهانه و حتما مثالهایی میزنم و یکی هم میخوام به مامانهای دیروزی بگم که چرا مامانهای امروزی مدل تربیتشون با اونا فرق داره، یا جواب سوالشون رو بدم که چرا شماها تربیت بلد نیستید، چرا تربیت رو سخت گرفتید. با من همراه باشید. سلام، من نایده آج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. اگه کانال روانشناسی همراز رو تا امروز سابسکرایب نکردید میتونید با سابسکرایب کردن و روشن نگه داشتن زنگولش به صورت آل برای شما نوتیفیکیشن بیاد و ویدیوهای ما رو ببینید. خب ما قراره که تو این ویدیو در مورد سبک آگاهانه فرزندپروری صحبت بکنیم. تصور کنید یه مامانی که اطلاعات و آگاهی نداره که کتک زدن یا داد زدن آسیب به بچهش میزنه، چقدر راحت داره کار خودش رو میکنه، آگاه هم از آسیب نیست و هیچ اطلاعاتی در این زمینه نداره. خب احتمالاً 20-30 سال دیگه نتیجهش رو میبینه. ولی من و شمایی که میدونیم یه چیزای آسیب به بچه‌مون میزنه، مثلا کتک زدن نباید باشه، داد زدن بهتره نباشه، بهتره بچه‌مون رو از کسی یا چیزی نترسونیم، بهتره به بچه‌مون پیام‌های تربیتی مثبت رو بگیم، کمتر جمله‌های منفی رو استفاده بکنیم. خب وقتی آسیب‌ها رو میدونیم حتما آگاهانه تربیت میکنیم بچه هامون رو. پس حتما مراقب اون آسیب‌ها هستیم، سعی میکنیم که اون کارها رو انجام ندیم. پس منظورم اینه که وقتی کسی میخواد آگاهانه بچهش رو تربیت بکنه، یعنی اینکه از دوره بارداری یا وقتی که بچهش کودک هست میره اطلاعات کسب میکنه در مورد این موجود زنده، نیازهای این رو پیدا میکنه، مراحل رشدش رو میشناسه، نیازمندی‌هاش رو پیدا میکنه، چیکار باید بکنه که حال این موجود زنده خوب باشه، چه چیزهایی، چه رفتارهایی، چه کلماتی میتونه حال این بچه رو بد کنه یا بهش آسیب بزنه. پس وقتی ما مطالعه میکنیم، وقتی کتاب میخونیم، میفهمیم که یه چیزی داریم به اسم اعتماد به نفس، یه چیزی داریم به اسم عزت نفس یا احساس ارزشمندی. پس متوجه میشیم که مثلا توی جمع بهتره که بچه‌مون رو توبیخ نکنیم، سرزنشش نکنیم، تحقیرش نکنیم و آسیب میبینه. یا متوجه میشیم یه چیزی داریم به اسم احساس ارزشمندی، برای این احساس ارزشمندی برای بچم چه کارهایی باید بکنم، یا اگر جمله های منفی یا بکن نکن داشته باشم بچه من چه اتفاقی برای اعتماد به نفسش میافته. پس با مطالعه و دانش هستش که ما متوجه میشیم به فرزندمون بهتره که اجازه خطا و اشتباه بدیم. پس اگه کودکم اسباب بازیش رو خراب میکنه ناراحت نمیشم، عصبانی نمیشم. اگر نوجوانم اشتباهی میکنه بهش میگم فدای سرت، منم اشتباه کردم. اگر نوجوانم احساس شکست و ناامیدی داره بهش میگم بیا اسمش رو عوض کنیم، اسم این شکست نیست، اسمش تجربه است. پس تو امروز فهمیدی که با آدم‌هایی که این مدلی هستن بهتر دوست نباشی، یا بهتره که از این به بعد آدم‌ها رو بهتر بشناسی و باهاشون ارتباط صمیمی برقرار کنی و بهشون اعتماد بکنی. وقتی مطالعه داریم، وقتی آگاه هستیم، میدونیم که حق انتخاب برای بچه‌ها چقدر مهم هست و چقدر پایه‌های شخصیتشون رو میسازه. پس من میام از تو انسان کوچیک هم نظرسنجی میکنم، نظرت رو میپرسم. پس از خودت میپرسم چی میخوای بپوشی، چه رنگی واسه نقاشیت میخوای استفاده بکنی، کدوم کفشتو میخوای بپوشی. وقتی حق انتخاب بهت بدم و بهت اعتماد کنم، تو نوجوانی هم تو انتخابهای خوبی خواهی داشت. با دانش و اطلاعات هستش که ما امروز میدونیم شغل اصلی بچه های ما بازی کردنه. پس برای تایم بازیش وقت میذارم،
برای اینکه بچم بازی بکنه و هم بازی داشته باشه پلن میذارم، برنامه ریزی میکنم، میدونم که این آیتم چقدر مهم هستش. پس کلاس زبان و موسیقی و هنری و از این کلاس به اون کلاس بردنها رو محدود میکنم و تایم بازی بچم رو بیشتر میکنم. پس یه بچه 5 ساله رو ساعتها پای کامپیوتر، لپتاپ یا اسکرین نمیشونم برای اینکه زبان یاد بگیره یا هر کلاس دیگه ای. میدونم که موقعی که میخواد توپ بازی بکنه توی خونه یا بدوه توی خونه، من باید فضا رو براش فراهم بکنم. پس بهش نمیگم ندو، بهش نمیگم توپ بازی نکن. مثلا تابلو رو برمیدارم، گلدون رو میذارم یه گوشه. یه مامان بابایی که دانش داره و داره آگاهانه فرزند پروری میکنه، میدونه که چقدر مهمه به بچهش جمله دوستت دارم رو بگه. چقدر مهمه این دوست داشتن بدون قید و شرط باشه. بی قید و شرط بودن یعنی این که حتی زمانی که اشتباه میکنی من مهربانانه کنار تو هستم و اجازه اشتباه کردن رو بهت میدم. من تو از تو حمایت میکنم، شخصیت ساپورتیوی دارم و حواسم به تو هست. پس ما وقتی اینطوری رفتار میکنیم به بچه داریم این پیام میدیم که در هر صورت من تو رو دوست دارم، در هر صورت تو ارزشمندی، مهمی، منحصر به فردی. حتی زمانی که خطا میکنی باز هم عشق من هستی و دوستت دارم. و پدر مادری که آگاهانه داره بچهش رو تربیت میکنه میدونه که چقدر گوش دادن به بچهش مهمه در کودکی و نوجوانی. پس مثل مامانای 20-30 سال پیش یا باباهای سالهای گذشته خیلی سخنرانی نمیکنه، نصیحت نمیکنه. من اینجا هستم که تو حرف بزنی، بدون قضاوت به تو گوش بدم، بدون اینکه به تو راهکار بدم به تو گوش بدم. و من میدونم امروز که یک آیتم بسیار مهم و ارزشمند اینه که من شنونده خوبی برای تو باشم و ارتباطم رو با تو بسازم. یه پدر مادری که آگاهانه داره تربیت میکنه 2 چیز رو خیلی خوب یاد گرفته. یک، تأیید کردن نقاط مثبت، رفتارهای کوچولو مثبت فرزندش رو. 2، ندیدن اشتباه‌ها و خطاهای کوچولوش رو. قرار نیستش ما اشتباههای بچه‌ها رو ببینیم و لیبل بزنیم. چقدر تنبلی، خنگی، نادونی، احمقی، چقدر فسفس میکنی، چقدر کندی، هیچی نمیشی، تو نتیجه نخواهی گرفت، خجالت کشیدم از رفتارت، خجالت بکش از کارهات. اینا لیبل زدنه برای اشتباههای کوچولو. اتفاقا مامان و بابایی که آگاه هست میاد رفتارهای مثبت کوچولوی فرزندش رو میبینه و اونها رو به فرزندش حتما بازخورد میده و با این فیدبک مثبتی که داره به فرزندش میده به اون کم کم احساس خودباوری رو میده. پدر مادر آگاه امروز میدونه که نوجوانش نیاز داره که تو این سن یک کم به خودش، به ظاهرش بیشتر توجه بکنه. پس بیشتر جلو آینه میره، بیشتر به اصطلاح با خودش ور میره. پس بهش گیر نمیده، بهش حساس نمیشه و این اجازه رو به فرزندش میده. پدر مادر آگاه امروز این رو میدونه که نوجوانش کمی از فضای خونه فاصله میگیره و ازش ایراد نمیگیره. اینو میدونه که نوجوانش نیاز داره کمی تنها باشه، نیاز داره با دوستاش بیشتر صحبت بکنه. پدر مادر آگاه امروز میدونه که اگه نوجوانش بهش دروغ گفت نباید کاری با نوجوانش داشته باشه، باید به خودش و روش‌های تربیتیش فکر بکنه. امروز ما مامان باباها میدونیم که نباید جلوی بچه هامون دعوا بکنیم. آگاه هستیم از آسیب هایی که دعواها و تنش های زناشویی به بچه ها میزنه. با هم بحث میکنیم، گفتگو میکنیم در حضور بچه ها، ولی دعوا ممنوعه و از آسیب هاش آگاه هستیم. یه مامانی که آگاه هست میدونه که اگر از همسرش عصبانی و ناراحت هست نباید برای بچه هاش درد دل بکنه و همسرش رو بهش توهین بکنه در حضور بچه ها. بابایی که آگاه هست کنترل خشم پیدا کرده و توی عصبانیت ها، توی خشم ها جایگاه خانومش رو پایین نمیاره و به خانومش توهین نمیکنه. پس در انتها رسیدیم به کسب مهارت ها. پس من و شما زمانی داریم آگاهانه تربیت میکنیم که مهارت هایی رو کسب کنیم. پدر و مادری که اول از خودش و مهارت ها شروع نمیکنه مسیر رو اشتباه داره میره و مسیر سختی حتما خواهد داشت. پس اول نیاز هستش که من کنترل خشم داشته باشم، نیاز هستش که اگه یه مامان خجالتی هستم جرأتمند بشم، نیاز هستش که اگه استرس و اضطراب دارم روی استرس و اضطراب خودم کار بکنم، چون اون اضطراب قراره حتی از چشمای من، از بادی لنگویج من به فرزندم منتقل بشه.
پس خیلی مهم هستش که من و شما چقدر مهارت داریم، مهارت‌های زندگی کردن، کنترل خشم داریم یا نه. اگه من مامان خجالتی هستم، آیا اول رفتم رو سبک رفتاری و ارتباطی خودم کار بکنم و جرأتمند باشم؟ بچه من میخواد رفتارهای منو ببینه و یاد بگیره. من الگویی هستم در کنار اون. خب اما قسمت دوم ویدیو میخوام سوال دوم رو جواب بدم، یعنی اینکه جواب مامانای دیروز که از مامانای امروزی ایراد میگیرن و میگن که شما تربیت کردن رو بلد نیستید یا خیلی سخت گرفتید. چرا اینقدر سخت به خودتون میگیرید؟ خب در ابتدا ارادت و احترام خودم رو به مامانای دیروز، مامان بزرگا اعلام میکنم و واقعا نظر شخصی من این هستش که خیلی جاها تجربه شما عزیزان حتی از علم امروز بهتر عمل میکنه و مقدمه. این رو میذاریم کنار و میایم سراغ تفاوت‌هایی که سبک تربیتی اون موقع و الان داره و شرایط رو با هم میخوایم مقایسه بکنیم. اولین علت همین اطلاعات و آگاهی هستش که الان مامان باباها دارن. ببینید ماهیت اطلاعات و آگاهی همراه خودش میزانی اضطراب، استرس، یه ذره از دست دادن آرامش رو به همراه داره. پس اینه که ما نمیتونیم کاریش بکنیم. هم اطلاعات و آگاهی هست به خاطر شرایطی که الان داریم، فضایی که الان هست، فضای دیجیتال، گوشی‌های همراه و حالا شرایطی که الان هست و 20 سال پیش نبود. پس اطلاعات آگاهی و دانش داره میاد. یکم هم که ما خودمون دوست داریم تو این زمینه اطلاعاتمون بیشتر بشه، ما مامان باباها، و در کنارش اون اضطراب وجود داره. موضوع بعدی فضا یا اتمسفر متفاوته. یعنی اینکه زمان گذشته و کودکی بچه‌های شما معمولاً بچه‌ها تو خونه‌های بزرگ، حیاط‌های بزرگ و کوچه‌های امن بزرگ شدن و الان اون فضا رو بچه‌ها ندارن. یعنی یا توی خونه‌های آپارتمانی هستن و معمولاً هم آپارتمان‌های کوچیک. پس این فضا میدونید که خیلی متفاوته و بچه‌های نسل قدیم ساعتها با هم بازی‌هاشون داشتن، بازی میکردن. این دو تا اتفاق رو رقم میزد. هم از شما فاصله میگرفتن، پس شما فضایی داشتید که هم به کاراتون برسید، هم آرامشتون، اون تمدید اعصاب اتفاق میافتاد، هم برای خود سلامت بچه‌ها خیلی مفید بود. الان بچه‌ها این فضا رو ندارن. دومین اتفاقی که تو این فضا و اتمسفر افتاده بحث اینترنت هست. زمانی که اینترنت اومد گفتن دهکده جهانی. خب این دهکده جهانی همراه با مزیت‌هایی که داره معایبی هم داره، خطراتی هم داره. پس این فضا میطلبه که پدر و مادر امروز دنبال کسب آگاهی باشه که چطور پیشگیری بکنه از آسیب‌هاش. موضوع بعدی که وجود داره اینه که معمولا خب نسل قدیم چند تا فرزند داشتن و بچه‌های اول دوم توی نگهداری بچه‌های سوم چهارم همکاری میکردن، ولی الان مامانا معمولا یک یا دو تا فرزند دارن و دست تنها هستن. یه موضوع دیگه اینه که شما به غیر از بچه‌ها همکاری اقوام رو هم داشتید، یعنی زندگی‌ها به هم نزدیکتر بود. احتمالاً عمه، خاله نزدیکی خونه زندگی میکردن یا اینکه از همسایه‌ها کمک میگرفتید. یعنی یه جوری میشه بگه گروهی بچه‌ها رو بزرگ میکردیم، همکاری میکردیم با هم دیگه. البته در همه خانواده‌ها، در همه شهرها نبود، ولی در قالب خانواده‌ها و فرهنگ‌ها این اتفاق میافتاد. ولی الان مامانا تنها هستن و معمولا یک یا دو فرزندم بیشتر ندارن. این فضا پس در اختیار مامانا نیست. یه علت دیگه اینه که مامانا زمان شما معمولاً خانه‌دار بودن. کمتر پیش می اومد که بیرون هم شغلی داشته باشن. ولی الان بیشتر مامانا 5 ساعت، 6 ساعت، 8 ساعت کمتر از شما تایم دارن، چون دارن بیرون از خونه یا حالا توی خونه پای سیستمشون دارن کار انجام میدن. پس تایمشون کمتر از شما هست و به این نداشتن تایم فرسودگی و خستگی و مسئولیت‌های شغلی رو هم اضافه کنیم. مورد بعدی لایف استایل و اون سبک زندگی متفاوت این دوتا دوره هستش که مهمترینشون میتونم بگم اون تفریحات، سرگرمی ها و مهمونی هایی که بود برای تمدید اعصاب آخر هفته ها اتفاق میافتاد، الان متاسفانه اون واجبات زندگی نیستن و اینها داره آسیب میزنه و خستگی ها روی همدیگه میره و این فرسودگی ایجاد میکنه.
یه موضوع دیگه بحث مهاجرت هستش و منظورم هم از مهاجرت حتما رفتن به یه کشور دیگه ای نیستش. میتونه از شهری به شهر دیگه باشه. منظور اینه که شما اونجا تنها باشی، حمایت اجتماعی نداری، یک، و دوم اینکه یه احساس غم، تنهایی و غربت داری. اینا دوتاش با هم کمک میکنه که تو کمتر تمرکز کنی روی فرزند پروری، چون حوصله‌ای نداری، چون تحمل و تاب‌آوریت اومده پایین به خاطر اون احساس شاید غمگینی که داری، احساس فرسودگی که داره بهت میده. و مورد آخر هوش هستش. یک سری از تحقیقات نشون میدن که امروز بچه‌ها باهوش‌تر هستن به دلایل مختلف و یکیش احتمالاً فضای دیجیتال و حالا اینترنت و اینایی هستش که امروز درش هستیم. پس عرض کردم یک سری از تحقیقات این رو میگن، ولی اگر این موضوع هم باشه، قطعی باشه، خب تربیت بچه باهوش سخته و من بارها به پدر مادرها میگم وقتی که متوجه شدید فرزند شما خیلی باهوشه، خیلی هم خوشحال نشید، چون باید خیلی مراقب باشید که اون قرار شما رو دور بزنه، قوانین شما رو قرار دور بزنه، آگاهی‌های شما رو اون قرار دور بزنه، چون همیشه از شما یه قدم جلوتره. پس قبول کنید که تربیت بچه امروزی سخت‌تره و متفاوته از بچه‌های دهه‌های گذشته. ویدیویی داره بهتون پیشنهاد میشه که سبک‌های تربیتی رو با هم اونجا مقایسه کردم و بهترین سبک تربیت رو گفتم. پیشنهاد میکنم حتما ببینید، بهتون کمک میکنه.